شاید اگه یه فصل دیگه ای بود، شاید اگه برگا صدا نمیداد، صدای قلبمون نمیشنیدی. عشق به ما اینجوری پا نمیداد. من که میگم درختا عاشق شدن، گردش فصلا و خزون بهانه است. فرقی نداره تو بهار یا پاییز، چتر یه اختراع احمقانه است. پاییز امسال و قدم میزنم تموم شهر و کوچه هاشو با تو. خیابونا بلنده، خسته میشی از کمدت درار کتونیاتو. قرار باز بخندی کورم کنه برق سفید خنده مرمریت. قرار باز دوباره بعد بارون عینکمو پاک کنی با روسریت. یکی باید باشه شبا نذاره قصه و تنهایی مزاحمت شه. یکی باید باشه برات بیاره مسکناتو اگه لازمت شه. یکی باید باشه که وقت خوابت موهای نسکافه ای تو بو کنه، بلد باشه دست بکشه رو پلکات، بلد باشه چشماتو جادو کنه. گفتنی ها رو گفتم و شنیدی، حالا خودت بشین حساب کتاب کن. اگه یه روزی غم اومد سراغت، رو قلب ساده منم حساب کن. این اولین پاییزی که دارمت. خیابونا قرار زیبا بشه، باید یه پالتو بخرم تو جیباش، دستای کوچیک تو هم جا بشه.